میخواین جالیز بازی کنیم؟ پس شروع کنیم. اول ببینیم هدف بازی چیه. در این بازی بازیکن‌ها در جالیزهای خودشون محصول می‌کارن و با فروش اونها سکه به دست میارن. در طی بازی بازیکن‌ها با هم معامله می‌کنن. با کود جالیزشون رو حاصلخیزتر می‌کنن و با خرید تراکتور محصولات بیشتری می‌کارن. در پایان بازی بازیکنی که بیشترین درآمد رو داشته باشه برنده بازی میشه. اول باید بازی رو بچینیم. تمام کارت‌های محصولات رو جدا کنین و به ترتیب عددشون بچینین. بر اساس تعداد بازیکن‌ها و با مراجعه به جدولی که در دفترچه راهنما اومده محصولات لازم رو بردارید و بقیه رو به جعبه بازی برگردید. کارت‌های محصولات رو خوب بر بزنید و بگذارید وسط میز و به هر بازیکن 5 کارت بدید. هر بازیکن یک رنگ رو انتخاب میکنه و صفحه زمین و نشون اعتبار همرنگش رو برمی‌داره. به تعداد بازیکن‌ها کارت جالیز سوم و نشون تراکتور بردارید و بذارید وسط میز. یکی بیشتر از تعداد بازیکنان نشون کود بردارید و بگذارید کنار بقیه نشون‌ها. هر کی که آخرین بار رفته میوه فروشی بازی رو شروع میکنه و بعد از اون بازی به نوبت در جهت عقربه‌های ساعت ادامه پیدا میکنه. روش بازی: هر بار که نوبت بازیکنی میشه باید این سه کار رو به ترتیب انجام بده. اول باید از دستش محصول بکاره. دوم باید 2 کارت برای معامله کردن رو کنه. سوم هم باید در انتهای نوبتش کارت بکشه. مرحله اول کاشتن محصول. هر بازیکن در ابتدای نوبتش باید 1 یا 2 کارت از دستش رو در زمینش بکاره. محصولات رو میشه هم روی یک جالیز خالی کاشت و هم در ادامه یک محصول دیگه. نکته مهم: در هر جالیز تنها یک نوع محصول میشه کاشت. اگر جالیزهای بازیکن پر باشه و نتونه محصولی بهشون اضافه کنه باید محصولات یکی از جالیزهاش رو بفروشه و بعد توی جالیز خالی محصول جدید بکاره. فروش محصولات رو جلوتر توضیح میدم. مرحله دوم بازار. بعد از کاشتن محصول بازیکن باید 2 کارت از روی دسته محصولات برداره و وسط میز قرار بده. حالا بازیکن میتونه هر کدوم از این کارت ها رو یا برای خودش برداره و یا با بازیکنای دیگه معامله کنه. اگه بازیکن هر کدوم از کارت ها رو برای خودش برداره باید اون رو توی جالیز خودش بکاره و نمیتونه اون رو توی دستش قرار بده. اگر هم بخواد میتونه کارت ها رو در ازای کارت های دیگه‌ای با بازیکنای دیگه معامله کنه که در این صورت هر دو بازیکنی که با هم معامله میکنن کارت های معامله شده رو روی زمینشون بکارن. اگه بازیکن کارت ها رو نخواد و در عین حال هم نتونه اونها رو با کسی معامله کنه باید اونها رو به بازیکن های دیگه هدیه بده. بازیکنی که هدیه رو قبول کنه باید کارت رو توی زمینش بکاره. و اگه بازیکنی هدیه رو قبول نکنه بازیکنی که نوبتشه مجبوره که کارتا رو روی زمین خودش بکاره. مرحله سوم دریافت محصول جدید. بازیکن بعد از پایان مرحله بازار باید از روی دسته محصولات کارت برداره و در دست خودش قرار بده. 2 کارت در بازی 3 و 4 نفره و 3 کارت در بازی 5 تا 7 نفره. بعد از برداشتن کارت نوبت بازیکن به اتمام میرسه و بازیکن سمت چپ نوبتش رو با کاشتن محصول شروع میکنه. برداشت. هر بازیکن میتونه در هر زمانی در طول بازی، حتی وقتی که نوبتش نیست، کل کارت های یک جالیزش رو بفروشه. در قسمت پایین هر کارت نوشته شده که چه تعداد از اون کارت چند سکه میارزه. سکه در این بازی پشت کارت ها نقاشی شده. پس اول بشمارید که چند کارت دارید. بعد به تعداد سکه‌ای که باید بگیرید کارت نگه دارید و بقیه رو بسوزونید. خرید. بازیکن‌ها میتونن هر زمانی در طول بازی تجهیزات بخرن. میتونن در ازای 2 سکه یک تراکتور بخرن. بازیکنی که تراکتور داشته باشه در شروع نوبتش و در مرحله کاشت میتونه 3 تا محصول در زمینش بکاره. همچنین بازیکن‌ها میتونن در ازای 2 سکه کود بخرن. کود باعث میشه که محصولات اون جالیز موقع فروش یکی بیشتر حساب بشه. غیر از کود و تراکتور، هر بازیکن میتونه در طول بازی در ازای 3 سکه یک جالیز سوم هم بخره. با داشتن جالیز سوم، بازیکن فضای بیشتری برای کاشتن محصولات در اختیار داره. پایان بازی. در طی بازی، هر وقت دسته کارت‌های محصولات تموم شد، دسته کارت‌های سوخته رو بر بزنید و دوباره دسته جدید محصولات درست کنید. زمانی که دسته کارت‌های محصولات برای بار سوم تموم بشه، بازی به پایان میرسه.
بعد از پایان بازی هر بازیکن میتونه 2 کارت یا اگه تراکتور داره 3 کارت از دستش در زمینش بکاره. بعد همه میتونن برای آخرین بار محصولات جالیس هاشون رو بفروشن. حالا هر بازیکن باید سکه‌هاش رو بشماره. همچنین بازیکنانی که جالیز سوم داشته باشن 2 سکه و بازیکنانی هم که تراکتور داشته باشن 1 سکه به امتیازشون اضافه میشه. بازیکنی که بیشترین سکه رو در مجموع داشته باشه برنده بازیه.